اما امروز میپردازیم به پرورش گاو شیری و مزایا و معایب مربوط به اون. با سلام، امروز میخوام در مورد پرورش گاو شیری مطالبی رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. همانطور که میدونید گاو شیری 4500 سال قبل توسط انسان اهلی شده و مورد استفاده انسان قرار گرفته است. یکی از بهترین و شاید برترین مزایایی که پرورش گاو شیری داره که ما در واقع به دنبال مارکتینگ و بحث بازاریابی نیستیم. البته این رو من در بحث مزایا و معایب پرورش گاو شیری خدمت شما دوستان عزیز عرض می کنم، اما آنچه که الان مهمه بحث فراورده های لبنی و شیر هست که تولید اون در دنیا بسیار اهمیت داره و ارزش غذایی که برای شیر قائل هستند بسیار مهمه و روز به روز متقاضی بیشتری رو در کل کشور و در کل دنیا پیدا میکنه. به همین ترتیب ما به دنبال این هستیم که با پرورش این دام و این دام سنگین بتونیم درآمدزایی و سود بیشتری رو به دست بیاوریم. و اما آنکه آمارها برای ما بیان می‌کنند این که در کشور خودمون ایران حدوداً 11 میلیون تن سالیانه شیر تولید میشه که حدود 5 تا 10% این مقدار صادر میشه و مابقی در کل کشور مورد استفاده قرار میگیره. مصرف شیر به ازای هر نفر در سال در کشورمان حدوداً 117 تا 120 کیلوگرم هست. ولی خب در کشورهای پیشرفته اگر شما این رو مقایسه کنید با کشوری مثل هلند بالای 500 کیلوگرم برای هر نفر در سال از شیر و از لبنیات و محصولات فرعی این محصول استفاده میکنن که در کشور ما تقریبا این حدود 1/3 برآورد میشه و جا داره که ما بتونیم این محصول رو بیشتر تولید کنیم و در واقع بیشتر معرفی کنیم که جوانان و نسل حاضر بتونن وارد این کسب و کار بشن و از درآمدهای کسب و کار پرورش گاو شیری استفاده کنن. اما امروز میپردازیم به پرورش گاو شیری و مزایا و معایب مربوط به اون. یکی از مهمترین مزایای پرورش گاو شیری مسئله مارکتینگ هست، بحث بازاریابی هست. همانطور که میدونید شیر جزو فراورده هایی است که مشتری ها به دنبال اون هستن، ما به دنبال مشتری در واقع نیستیم و به خاطر کمبود در تولید شیر و کارخانه هایی که واقعا دنبال شیر هستن شما میتونید این محصول رو به کارخانه ها بفروشید و از درآمد اون استفاده کنید. دومین مزیت پرورش گاو شیری بحث زایمان گاو شیری است که ما میتونیم یه دونه گوساله در سال به دست بیاوریم که از مزایای اون و از فروش اون و در واقع یا از پرواربندی اون و یا اینکه ما میتونیم گاو مولد به دست بیاوریم و ارزش افزوده بیشتری رو از این قبل ما به دست بیاوریم. سومین مزیتی که پرورش گاو شیری برای ما داره تنوع محصول هست، یعنی تنوع دام هست. ما دستمون بازه، میتونیم از هر نوع دامی که خواستیم بر اساس استراتژی که خودمون در واقع به دست آوردیم، کسانی هستن که به دنبال پرواربندی هستن، اونا به دنبال در واقع نژادی هستن که بتونیم گوشت بیشتری رو ما تولید کنیم و اونا که استراتژی پرورش گاو شیری به صورت محصول شیر رو دنبال میکنن، در واقع اینا هم به دنبال نوع دیگری از دام هستند که شیری بیشتری برای ما تولید کنه و گوساله بیشتری برای ما تولید کنه، ما بتونیم از درآمد اون در واقع استفاده کنیم. سومین مزیتی که گاو شیری برای ما داره بای پروداکت هست، یعنی محصولات فرعی هست. در خود همون گاو شیری و در همون سایت گاو شیری و فارم گاو شیری ما میتونیم کارگاه کوچیکی رو ایجاد کنیم که در اون کارگاه میتونیم تولید پنیر کنیم، تولید سرشیر کنیم، تولید روغن حیوانی کنیم، تولید دوغ کنیم و از محصولات فرعی خود گاوداری ما بتونیم درآمد بیشتری رو به دست بیاوریم. کما اینکه در بسیاری از روستاها این اتفاق میفته و میتونن پنیر و کره و بعد سرشیر و ماست و بعد خیلی از محصولات فرعی که میشه درآمدزایی کرد این رو به دست میارن و به بازارها روانه میکنن و سود بیشتری رو به دست میارن. از مزیت دیگر پرورش گاو شیری بحث استفاده از نرم افزارهاست. امروز ما میتونیم از نرم افزارهای بسیار پیشرفته رو به کار بگیریم و در خدمت این کسب و کار
این نرم افزارها باشن که تا بتونیم محصول رو ما رصد کنیم، مانیتور کنیم و بتونیم ما هزینه هامون رو در واقع کاهش بدیم و درآمد بیشتری رو از این کسب و کار ما از پرورش گاو شیری به دست بیاوریم. مسئله بعدی در مورد یا مزیت بعدی پرورش گاو شیری بحث مقاوم بودن این دام سنگین به سرما و تا حدودی به گرماست. البته به سرما مقاومت بیشتری دارن. اگر ما گاو شیری رو در نظر بگیریم میتونه تا 40 تا 45 درجه سانتیگراد زیر صفر تحمل سرما رو داشته باشه و در واقع در دماهای بالای 30 و 35 درجه مقاومتشون پایین میاد و ما باید در واقع اون استرس گرمایی رو به نوعی در داخل فارممون که روش‌های اون رو بنده بعداً به طور مفصل خدمتتون عرض می‌کنم، ما این استرس گرمایی رو باید پایین بیاریم. این هم یکی از مزیت‌هایی بود که ما میتونیم در دامداری و در پرورش گاو شیری بهش اشاره کنیم. من از در واقع معایب این پرورش گاو شیری نکاتی رو خدمت دوستان عرض میکنم. شاید به نظرتون عیب باشه، ولی به هر حال هر کاری که ما شروع میکنیم، هر کسب و کاری رو ما میخوایم استارتش رو بزنیم، یک سری در واقع سختی هایی رو داره، یک سری معایبی رو داره. ما باید به این معایب غلبه کنیم با مدیریت صحیح، با پشتکار، با امید و توانایی هایی که در خودمون ایجاد میکنیم. ما میتونیم در واقع به این سختی ها غلبه کنیم و سود خودمون رو در دامداری و گاوداری بالا ببریم. یکی از معایبش رو اگر من بخوام خدمت دوستان عزیز بگم، در واقع سختی کار با پرورش گاو شیری است. یعنی سختی کار کردن با گاو شیری است. اینها خودشون یه سختی های مربوط به خودشون رو دارن. بحث توزیع جیره در 3 الی 4 نوبت هست، بحث دوشیدن شیر هست، بحث مانیتورینگ و مراقبت دائم از سایت و فارم پرورش گاو شیری است، بحث بار میکروبی است که من دونه دونه به اینها حتما اشاره میکنم، ولی در حالت کلی یک سری سختی های مربوط به خودش رو داره. پس یکی از معایب یا سختی های مربوط به پرورش گاو شیری همون کار کردن با گاو شیری است که مقدار سختی های مربوط به خودش رو داره. دوم اینکه ما در پرورش گاو شیری به زمین نیاز داریم. دوستان ببینید، گاو شیری مثل سایر دام ها نیست، مثل طیور نیست، مثل ماکیان نیست و مثل سایر محصولات نیست. ما اگر بخواهیم که گاو شیری رو به نحو احسن پرورش بدیم، یعنی واقعا درآمد خودمون رو بالا ببریم، یعنی در خودمون باید زمین داشته باشیم. ما نمیتونیم همه موارد رو از بیرون بخریم. این برای ما هزینه‌های بیشتری رو داره. اگر ما حدود در واقع نسبت به حالا یه نسبتی رو در نظر بگیریم، ما نسبت به تعداد گاومون همون مقدار هم زمین داشته باشیم که بتونیم کشت و کار انجام بدیم و از محصولات خودمون استفاده کنیم، چه بسا هزینه‌های خودمون رو به شدت پایین میاریم و این باعث میشه که در حالت کلی سود ما در فارم پرورش گاو شیریمون بالا بره. پس یکی از معایبش اینه که ما در واقع خودمون باید زمین هم داشته باشیم کنار پرورشمون که بتونیم از محصول خودمون استفاده کنیم و درآمد خودمون رو بالا ببریم. سومین عیبی که ما میتونیم بگیریم یا سومین سختی کارش این هست که هزینه‌های سنگینی رو داره. یعنی تأسیساتی که ما میخوایم برای پرورش گاو شیری ما ایجاد کنیم و تأسیس کنیم، اینها هزینه‌های بالایی رو برای ما دارند. به خاطر همین من توی کل برنامه مرتب میگم که ما باید درآمد خودمون رو بالا ببریم و هزینه‌های خودمون رو پایین بیاریم. باید در اینجا ما استراتژی خودمون رو در این پرورش ما باید مشخص کنیم که آیا ما می‌خوایم گاو شیری رو به صورت سنتی پرورش بدیم یا می‌خوایم به صورت صنعتی پرورش بدیم. اگر به صورت سنتی پرورش بدیم ما دو راه داریم. اگر به صورت صنعتی هم پرورش بدیم ما دو راه داریم که اینها رو به صورت مفصل من خدمت دوستان عرض میکنم، ولی در اینجا اشاره به این راه ها میکنم که اینا ممکنه ما رو در استراتژی و فرایند در واقع درآمدزایی یک کمک خاصی برای ما
بکنن که ما بتونیم سود بیشتری از پرورش گاو شیری بگیریم. ما اگر به صورت سنتی بخوایم گاو شیری رو و دامهای خودمون رو نگهداری کنیم و از تکنولوژی روز و از در واقع جیره‌های جدید و علم جدید استفاده نکنیم، مثل کشاورزان و مثل دامداری‌های روستایی، ما سود و منفعت بیشتری رو، گین بیشتری رو ما نمیتونیم در واقع بگیریم. ولی اگر ما بتونیم در واقع دامهای خودمون رو به صورت صنعتی پیش ببریم، این صنعتی هم برای خودش دو مدل داره. مدل های این رو ما در واقع در استراتژی پرورش گاو شیری باید در نظر بگیریم. اگر بخوام مثل تأسیسات قدیم با تیرچه و ساختمان های بتونی و اینها ما پیش بریم، این هم در واقع میشه برای ما امروز اگر ما این رو در نظر بگیریم برای ما یک گاوداری نیمه صنعتی میشه و صنعتی در واقع ما نمیتونیم اسم بذاریم روش و از این هم ما درآمد کمتری رو میتونیم بگیریم. ولی امروز ما میتونیم از طریق سیستم های پیشرفته مثل فریستال که آخرین مدل پرورش گاو شیری امروزه هست، ما میتونیم در واقع هزینه های کارگری خودمون رو پایین بیاریم، محصول خودمون رو در واقع بالا ببریم، گین بیشتری بگیریم، درآمد بیشتری بگیریم، به بیماری ها ما غلبه کنیم، در کل سیستم هزینه‌مون رو کاهش بدیم، راحتی دام رو ما تامین کنیم، بار میکروبی دام رو ما در واقع بتونیم پایین بیاریم. اینها از مزایا و معایب مربوط به پرورش سیستم صنعتی در واقع هست. در سیستم صنعتی ما معایب رو در واقع به صورت خیلی گسترده این معایب رو حذف می‌کنیم. معایبی که من خدمت شما عرض کردم، شما مثلا بار میکروبی شیر رو اگر در نظر بگیرید برای ما اهمیت خیلی زیادی داره. یعنی در واقع از معایب پرورش گاو شیری یکی این بحث بار میکروبی شیر هست. اگر چنانچه بالا باشه ما نمیتونیم این رو به خوبی به فروش برسونیم، ولی در سیستم های صنعتی و پیشرفته ما میتونیم این بار رو پایین تر بیاریم، ما بتونیم که درآمد و سود بیشتری رو به دست بیاوریم. بحث بعدی در مورد معایبش رو اگر در نظر بگیریم بحث مانیتورینگ دائمی هست. یعنی اینکه ما مرتب باید فارم خودمون رو رصد کنیم، چیزی که شاید در خیلی از جاها این نباشه. ولی خب ببینید، از یک طرف ما باید به دنبال دامهای زایمانی و به دنبال دامهای بیمار، به قول معروف دامهای اوپن، دامهای خشک شده، اونایی که خشک شدن، گوساله های 1 ساله، 2 ساله، 3 ساله، گوساله های پروار و گوساله های در واقع اونایی که به صورت مولد ما میخوایم استفاده کنیم، همه اینها باید توسط یک سیستم منظم و سیستم در واقع نرم افزاری مانیتور بشن و ما بتونیم اینها رو کنترل کنیم. اگر ما نتونیم در واقع توی سیستم پیشرفته ای رو برای پرورش گاو شیری به وجود بیاریم، ما در واقع سود خودمون رو در اینجا کم کردیم و درآمد خودمون رو از اینجا از دست دادیم. به همین ترتیب ما باید در سیستمی که به وجود میاریم این درآمدزایی رو بالا ببریم و تا اونجایی که ما میتونیم معایب رو ما در پرورش گاو شیری باید کم کنیم. یکی از معایب دیگر پرورش گاو شیری این هست که دوستان عزیز، اونایی که پرورش دهنده هستن تو این زمینه دارن فعالیت میکنن، محصول و جیره غذایی خودمون رو ما از پیش در واقع آماده نمی کنیم. این یکی از عیب‌های مربوط به پرورش گاو شیری است. یعنی که ما 70% کل هزینه‌هایی که در پرورش گاو شیری به دنبال اون هستیم، این 70% مربوط به جیره و مواد غذایی و نهادهای دامی است. اگر ما اینها رو نتونیم به موقع بخریم، سر وقت بخریم، من بحث زمین رو خدمت شما اشاره کردیم، این یکی از همین مسائل است که ما میتونیم معایبش رو کم کنیم. اگر ما بتونیم زمان خودش و وقت خودش که تابستان هست انبارهای خودمون رو پر کنیم، در واقع حداقل این که ما 50% جیره رو قبلا خریداری کرده باشیم، این عیب رو در گاو شیری ما میتونیم در واقع پوشش بدیم و برطرف کنیم و درآمد بیشتری رو در واقع نصیب دامداری خودمون بکنیم. و آکزا مسائل بسیار زیادی در این حوزه است که ما میتونیم با مدیریت صحیح، با علم به در واقع پرورش گاو شیری ما میتونیم از معایب خودمون کاسته و بر مزایای خودمون بیافزاییم. و یکی از معایب پرورش گاو شیری که ما خیلی
توی نظارت‌های خودمون دیدیم کارگران در واقع ماهری رو ما در پرورش گاو شیری نمی‌بینیم. مرتب عوض میشن، دائم عوض میشن، یا اینکه سرویس دهی خوبی ندارن. کارگران آموزش دیدی نیستن، اینا به هیچ وجه آموزش ندیدن. با زیره، با سیستم جدید، با سیستم‌های پیشرفته، با نرم افزارها هیچ گونه آشنایی ندارن و این یکی از معایب در واقع سیستم‌های پرورش هست که این معایب رو ما باید با کارگران در واقع ماهر، با تکنسیان‌های ماهر ما این رو میتونیم ما پوشش بدیم و درآمد خودمون رو از کسب و کار پرورش گاو شیری ما بالا ببریم. در مجموع اگر من بخوام برآیندی داشته باشم به پرورش گاو شیری، من این محصول رو و این در واقع کسب و کار رو بسیار سودآور میدونم. ارزش افزوده بسیار بالایی رو داره پرورش گاو شیری، به شرطی که ما بتونیم تمام این نکات رو در طول پرورش و بعد از پرورش و قبل از پرورش ما حتما این رو باید رعایت کنیم که انشالله بتونیم در این کسب و کار ما سود بیشتری رو به دست بیاریم. بسیاری از پرورش دهندگان گاو شیری رضایت خوبی ندارن از نوع عملکرد خودشون و از درآمدی که به دست میارن. اینم مربوط به همون نکاتی بود که من در مزایا و معایب پرورش گاو شیری خدمت شما دوستان عزیز اعلام کردم. انشالله در ویدیوهای بعدی به صورت مفصل و مشروح تمامی نکات رو بررسی خواهیم کرد تا بتونیم در واقع این کسب و کار رو توسعه بدیم و گسترش بدیم و از گسترش آن درآمد بیشتری رو به دست بیاوریم. ممنونم که تا آخر برنامه با ما همراه بودید. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. اگر سوال یا مطلبی داشتید حتما برای ما یه آدرس هایی که گذاشته میشه این رو برای ما کامنت کنید. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. خسته نباشید. خدا نگهدار.